تمرکز این روزا واقعا داره نابود میشه. تو هم خیالش رو نمی‌کنی. میشینه که یه کار عادی انجام بدی، اما مغزت فوراً شروع میکنه به بیقراری. انگار به سکوت حساسیت داره. و اگه درستش نکنی، همه جا اثرش رو میبینی. تو کار، یادگیری، مکالمه‌ها، حتی موقع فیلم دیدن، بدون اینکه هر چند دقیقه گوشی رو برداری. پس گوش کن، یه لطفی بهم بکن. اینو تمام صفحه با سرعت عادی ببین، بدون تب اضافه، بدون همزمان اسکرول میکنم و گوش میدم. چون میخوام 5 قدم بهت بگم برای بازسازی تمرکزت. این قدم‌ها ساده‌ان ولی آسون نیستن. ساده‌ان و آره، خودم هم انجامشون دادم. اگه هر 10 دقیقه گوشیمو چک میکردم، هیچ وقت هیچ کار ارزشمندی رو تموم نمیکردم. قدم اول، یه خط پایه تعیین کن. دست از حد زدن بردار. بیشتر آدما اصلا نمیدونن تمرکزشون چقدر بده، فقط حس بدی دارن. پس به یه عدد نیاز داری. یه کتاب واقعی یا یه مقاله طولانی بردار، نه ویدیو، نه کلیپ کوتاه، نه پیشنهادهای مناسب تو. تایمر بذار و فقط بخون، نه اینکه همزمان حواست به نوتیفیکیشن ها باشه. واقعاً بخون. هر لحظه حس کردی میخوای بلند شی، چیزی رو چک کنی یا کار رو عوض کنی، تایمر رو نگه دار. اون عدد خط پایه تمرکزته. اگه 3 دقیقه است، تبریک میگم، کاملا طبیعی. عدد رو بنویس. هدفت این نیست که یه شب فوق‌العاده متمرکز بشی. هدفت اینه که کم کم اون عدد رو بیشتر کنی. تمرکز هم مثل هر مهارت دیگه‌ای تمرین میخواد. تمرین‌های کوتاه، بعد کمی طولانی‌تر. قدم دوم، زالوهای تمرکز رو حذف کن. محیطت داره تقلب میکنه. صادق باش. اگه گوشی کنارته، تو تمرکز رو انتخاب نکردی. انگار داری رژیم میگیری ولی یه پیتزا رو گذاشتی رو پات. مشکل تمرکز فقط مشکل تو نیست، مشکل محیط هم هست. پس اول محیط رو عوض کن. وقتی کار جدی داری، گوشی باید دور باشه. نه سایلنت، نه برعکس، نه مقاومت میکنم. دور. اگه میشه تو یه اتاق دیگه. همه نوتیفیکیشن ها خاموش، همه تب های اضافی بسته. اون 27 تا تب نشونه بهره‌وری نیست، نشونه اضطرابه. روزانه فقط 2 بازه برای چک کردن پیام ها و ایمیل ها بذار. یکی وسط روز، یکی آخر روز. خارج از این بازه ها همه چیز بسته. قبل از شروع میز رو مرتب کن، یه لیوان آب بیار، فقط چیزهای لازم رو باز کن و تو یه جمله بنویس دقیقاً روی چی کار میکنی. نصف حواس پرتی از اینه که نمیدونی داری چی کار میکنی. قدم سوم، یه آیین شروع داشته باش. مشکل بیشتر آدما تمرکز نیست، شروع کردنه. اون 3 دقیقه اول که مغزت 1000 تا پیشنهاد میده. اول پیام ها رو چک کن، اتاق رو مرتب کن، یه ویدیو ببین. پس یه آیین تکرار شونده بساز. همون صندلی، همون میز و همون حرکت اول. مثلا بشین، فایل رو باز کن، تایمر بذار و حتی یه جمله بد و زشت بنویس. زشتم باشه مهم نیست، مهم اینه که شروع کردی. یه کاغذ هم کنارت بذار. هر وقت فکری مزاحمتت شد، به جای چک کردن فقط بنویسش. بیشتر حواس پرتی‌ها فوری نیستن، فقط پرسر و صدان. قدم چهارم، استراحت و حرکت. تو ماشین نیستی. تمرکز چند ساعته بی‌وقفه سریع‌ترین راه برای خسته و دلزده شدنه. بجاش تو بازه‌های متمرکز کار کن، قبل از اینکه داغون بشی استراحت کن و استراحت واقعی. اسکرول کردن نیست. بلند شو، راه برو، کشش بده، برو بیرون. با مغزت مثل یه بچه کوچولو رفتار کن. اگه استراحت ندی قشقرق در میاره. هفته بعد هر روز یه پیاده روی 15 دقیقه‌ای بدون گوشی داشته باش. اوایل عجیب به نظر میاد. همین خوبه. قدم پنجم، تمرکز رو به معنی وصل کن. سخت‌تر تلاش کردن برنامه نیست. اگه ندونی چرا یه کاری مهمه، روش تمرکز نمی‌کنی. مغزت دنبال پاداش‌های سریع‌تر میره. قبل از شروع بپرس چرا این مهمه؟ اگه تمومش کنم کی سود میبره؟ جواب رو تو یه خط بنویس و جلوی چشمت بذار. وقتی تمرکز به معنی وصل میشه، دیگه زور زدن نیست، میشه انتخاب. خلاصه، خط پایه رو بسنج، محیط رو اصلاح کن، آیین شروع داشته باش، استراحت و حرکت رو جدی بگیر و تمرکز رو به چیزی معنیدار وصل کن. زندگی قرار نیست تو لقمه‌های 15 ثانیه‌ای مصرف بشه.